بلا ولکن لیطمئن قلبی. خدایا من باور دارم که تو مرده را زنده میگردانی، لیکن خدایا میخواهم که زنده شدن مرده را با چشم سر ببینم. قال فخذ اربعة من الطیر. خداوند امرش کرد ابراهیم مادامی که تو بخواهی که زنده شدن و قدرت خدای خود با چشم سر خود مشاهده کنی، فخذ اربعة من الطیر، 4 پرنده را بگیر. خدا امرش کرد. مفسرای قرآن در این پرنده ها اختلاف زیاد دارند، لیکن اکثر اونها میگویند حمامتون و دیکون و طاووسن و غرابن. این 4 پرنده که حضرت ابراهیم گرفت اینها چی بودن؟ یکتش میگه کفتر بود، یکتش خروس بود، یکتش طاووس بود، یکتا انساخ بود. 4 پرنده از هر جنس، شکل اینها دیگر، رفتار اینها دیگر، قد و پست اینها دیگر. خداوند امرش کرد این 4 پرنده رو بگیر. فسرهن الیک، ابراهیم اینها را ذبح کن، گردنهای اینها را ببر و گوشت و پوست و پا و رگ و پیوند اینها را با یکدیگر بشور، عرارش کن. حضرت عرارش کرد. فخذ، حضرت گفتند خداوند امر میکنه ابراش کردی اینها را در بالای همون تپه ها برده بگذار. فسرهن الیک ثم ادعوهن یأتینک سعیا. بعد از آن فریادشان بزن که با حکم خدای خود زنده شوید، اینها زنده میگردند و در نزد تو حاضر میشوند. حضرت ابراهیم این معامله را انجام داد. بالای کوها برده گذاشت. بعد بالای کوها گذاشتن فریاد زد ای مخلوق های خدا با حکم خدا زنده شوید. همه اینها میگد در آسمان میگد یک جایه شدند و رگ در رگ یکدیگر، پر یکدیگر در پر یکدیگر. هر کدام اینها میگد در جنس خودش در آمد و نزد حضرت ابراهیم حاضر شدند. و حضرت ابراهیم چی گفتند؟ این الله علی کل شیء قدیر. خدای مهربان ما به قدرت تو باوری داشتیم، باز باوری ما به زنده گردانیدن تو مکمل تر شد. این قصه های هستند که در قرآن برای ما و شما یادآوری می شود که انسان باید که در اینها هیچ شک شبهه‌ای نداشته باشد. ما و شما البته به البته در روز قیامت زنده می شویم و این روز قیامت بالای همه ما و شما البته به البته آمدنی هست. خداوند حتی مینت میکند. چی میگوید؟ میگوید نظر کنید شکم مادر را که من عکس صورتکش عمل میکنم. بعضی صورتکش ها این وقتی که میخواهند که صورتی خوب بکشند برای اونها میگه 3 چیز شرط است. یکی جای گردشکل نباشد، یعنی جای هموار باشد برای آدمی صورتکش، و دوم اینکه جای باشد که نه جنبد. هر آینه اگر وای جنبد دست صورتکش که جنبید صورتی خوب نمی آید. و سیوم برای آدمی صورتکش جای خیلی روشن در کار، در تاریکی صورتکش صورت کشیدن نمی تواند. خداوند میگوید نگاه کنید که من عکس صورتکش رفتار میکنم. اولا نطفه‌ای که از مرد جدا می شود در رحم مادر می افتد جایی هست که دایره شکل هست، جای هموار نیست، دایره شکل هست. و جایی هست که وای چی هست؟ جایی هست که وای حرکت میکند، می جنبد. و جایی هست که تاریک است، روشنی ندارد. در این گونه خانه من چکار میکنم؟ دهد نطفه را صورت چون پری کی کرده است بر آب چونی صورتگری. شیخ سعدی میگوید از نطفه چنان فرشته های را می آفرد مثل ما و شما که از آب این چنین آدم خلق میکند. والله انبتكم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا.
خداوند میگوید انبته در فسیرهای قرآن میگویم که خداوند فقط در رستنی استفاده میکند. خداوند لفظ انبته را فقط در رستنی استفاده میکند. خداوند میگوید پیدایش شما مثل رستنی هست. نظر که من یک مثال عادی برای شما میارم. دهقان زمین دارد، همون زمین را برای آنی که در او تخم پرتاید وی را کشت میکند، جفت میکند، برای تخم آماده میکند. انسان هم خداوند در قرآن میگه نساؤکم حرث لکم، زنهای شما کشتدار شما هستند. همین زنها وقتی که دختر به وایک رسید وی هم آماده جفت میشود، وی هم آماده کشت میگردد. دهقان وقتی که زمین کشت کرد در زیر او یک دانه میپرتاید برای حاصل بگیرد. انسان هم نطفه که در رحم مادر میپرتایش در رحم زن میپرتایش. این چی است؟ معنی همون را دارد که تخم را که چگونه دهقان در زیر زمین میپرتاید. بعد این وقتی که این تخم را در زمین که پرتاخت دهقان وی را نگاه و بین میکند تا که وی از زمین سر زده بیرون شود. انسان هم وقتی که نطفه در رحم همون زن که افتید وی 40 روز بعد به خون مبدل میگردد، 40 روز بعد دیگر به اعضاها درست میشود. وی هم در همون داخلی رحم مادر چیکار میکرد؟ نشأ و نما مییابد. ثم شققنا الارض شقا. خداوند ببین میگوید وقتی که تخم در زیر زمین که پخت مکمل شد ما زمین فرمان میتیم پاره شود تا که این رستنی بیرون شود. زمین پاره میشود، رستنی بیرون میشود. وقتی این فرزندم که در شکم زن اگر به وایه رسید امر میکنیم ای رحم در خود کشاده کن تا که این فرزند بیرون شود، رحم بیرون بشود. وقتی رستنی که به وایه رسید دهقان چیکار میکند؟ داس را میگیرد و این رستنی را میدرود. انسان هم وقتی به وایه رسید داست اجل وی را میدرود. وقتی که دروید دهقان همون درزه همون گندم درویده چیکار میکند؟ درزه میکند. انسان هم وقتی که مرده شوها که شستند کفن که گرفتند وی را مثل درزه میبندند. بعد این دهقان درزه را چیکار میکند؟ میگیرد به خیمن میبرد برای کفتن. ما و شما مرده را کجا میبریم؟ خیمن، منزلگاه. به خیمن میبریم تا که نزد خدای خودش حاضر شود، جواب آن اعمال هایی که در دنیا کرده است جواب آنها را در نزد خدا دهد. خب وقتی که همین دهقان زمین خودش را دروید نظر کنید، اگر دانه که در همون زمین در وقت درویدن افتیده بود آیا همون دانه باز بار دیگر نمی براید؟ می براید. با فرامدن باران باز همون دانه که در زمین دهقان افتیده بود دهقان وی را از زمین نگرفت همون چکار میکرد؟ می سبزد، همون باز بالا می شود. انسان هم وقتی که در داخل قبر جا شد پیغمبر خدا گفتند یأکله التراب کل ابن آدم یأکله التراب الا عجب الذنب منه خلق یوم القیامه. خداوند میگوید وقتی فرزند آدم ما در خاک میگذاریم یک استخوان دارد از بالای دنبش، از بالای همون دنبازه یک استخوانی هست و پیغمبر خدا که او را عجب الذنب میگویند. این عجب الذنب گفتن پیغمبر خدا وی نمیپوسد وی ویران نمیشود. خداوند از این عجب الذنب در روز قیامت باز ما و شما را چکار میکند؟ می آفرد، پیدا میکند. اگر چی قدرت خدای ما و شما به همتاست حتی ما عجب الذنب همون استخوان هم برای پیدا کردن خدا هیچ حاجت هم نیست. انما یأمره اذا اراد الله شیئا فیقول کن فیکون. این صفت خداوندی است. وقتی که خدا اگر بخواهد چیزی را که پیدا کند میگوید کن فیکون، بشو و میشود. و البته این موضوعی هست که در این ما و شما شک شبهه نداشته باشیم و امروز موضوع خود من هم جدا کردم بهر اینه که آمدن قیامت شک شبهه ندارد و زنده شدن ما و شما از روی